آقای فرشاد پیوست با ما هستن، سرمربی محترم تیم داماش گیلان. جناب پیوست خسته نباشید، بعد تمرین هم مزاحم شدیم. بازی پنجشنبه ورزشگاه سردار جنگل، دیدار رفت پلی آف با فولادنوین اهواز، چطور می‌بینید؟ به نام خدا سلامت می‌کنم خدمت مردم خوب استان گیلان، مخصوصا شهر رشت عزیزم. خدمت شما عرض شود که خب بازی خود می‌بینید بازی سختیه. یه بازی سختیه. خب پلی آف یه تیمی هستش که به نظر من خب امکانات خوبی داره و خدمت شما هم نرم افزاری و سخت افزاری واقعا وسط بالایی از تیم دوم فولاده. خب ما تیم داماش هستیم، تیم خدمتمون خیلی بالاست، خیلی علاوه هواداری، علاوه تماشاگر، علاوه خدمت شما عرض بازیکنی و قدرتمندیم. تیم خیلی خوبیه، تیم همدلیه، تیمی هستش به نظر من توی 6 تا که بازی بودیم ما حدود 16 امتیاز گرفتیم با کمک اول خدا، بعد هواداران عزیز ما حمایت کردن درست این تیم نتیجه خوبی بگیره و بازی ما خودتون می‌بینید که یه گروه مرگی بود خداییش. یعنی ما وقتی اومدیم بالا کار خیلی سختی داشت. یه تیم‌ها می‌خواستن سقوط کنن، یه تیم‌ها می‌خواستن صعود کنن. خیلی سخت با هر کی بازی می‌کردیم. ولی این بازی فرق می‌کنه. ما حساب کردیم که حذفی بود، حساب کردیم بچه گفتیم که تو زمین باید دوندگی بیشتر باشه، خوب بتونیم فضاها رو بگیریم، خوب بتونیم برتری داشته باشیم به تیم حریف. تیم حریف هم به خوبی شناسایی کردیم، به بچه‌ها گفتیم تا این هفته باشون کار کردیم. ما از هواداران می‌خوایم که ان شاءالله روز 11 خرداد بیان استادیوم پر کنن با لباسای آبی خوب و خوشرنگ خودشون، تیمو یه دست کنن، چون هوادارا باشن ما جون میگیریم و منطقه فنی و خود بازیکن‌ها نیروشون 10 برابر میشه. ان شاءالله که بتونیم نتیجه خوب بگیریم. کار سختیه ولی ما سعی تلاشمون کردیم که بتونیم نتیجه قابل قبولی در این بازی بگیریم. ممنونم. حضور هوادارا رو امروز روی تمرین چطور دید؟ اگه توجه کنید اکثر هوادارا اومدن تیم رو تشویق کردن و با کاملا دیگه شرایط برای بازی برگزار. خیلی عالیه. میگم که واقعا یعنی تماشاگر من دیدم به لذت بردم، انگیزم 10 برابر شد و چون ما خودمون با پرسپولیس بودیم تماشاگر میومد تمرین تشویق می‌کردن، اصلا نیروی یه جور دیگه نیروی می‌گرفتیم و راحت‌تر بازی می‌کردیم. دستشون درد نکنه تو این مشغله کارشون هم زیاد امروز اومدن خیلی بچه‌ها رو تشویق کردن. شاید که بتونیم زحماتی که اینا میکشن یه کار کوچیکی برای مردم خوب رشت، هواداران خوب گیلانی، سنتیفیسیا انجام بدیم. ممنونم. مرسی از وقتی گذاشتید. سلامت باشید.